آیا کراتینه مو باعث سرطان پوست میشه؟ آیا سلامتی ما رو تهدید میکنه؟ آیا برای موی ما مفید هستش؟ احتمال چه سرطانی در اثر کراتینه مو وجود داره؟ اگر چند سالی یه بار ما کراتینه بکنیم خوبه؟ کراتینه کنیم مشکلی نداره؟ احتمال اینکه خطرات بزرگی رو برای ما داشته باشه داره؟ اصلا کراتینه کردن چی هست؟ کلمه کراتینه به چه معناست؟ مفید، ضرر داره؟ چی هست؟ چه چیزی باعث میشه که سرطان ایجاد بشه؟ سلام، من سمین هستم و امروز میخوام در مورد مزایا و معایب کراتینه مو به ویژه از لحاظ سلامتی و خطر سرطانزایی براتون صحبت کنم. همونطور که میدونین بسیاری از مواد صاف کننده مو حاوی فرمالدهید هستند و حالا چه ارگانیک باشه یا طبیعی باشه این فرمالدهید در این مواد وجود داره. این فرمالدهید یک گاز بیرنگ و با بوی تند هستش که هنگام اتوکشی مو تبخیر میشه و از طریق استنشاق و یا تماس با چشم یا جذب پوستی وارد بدن میشه. پس از 3 طریق: استنشاق 1 استنشاق بو، تماس با 2 تماس با چشم و یا جذب پوستی وارد بدن میشه. این مواد میتونه سوزش چشم، قرمزی، التهاب چشم، تهوع و یا حتی حساسیت های پوستی و صورت رو ایجاد کنه. حالا ارتباطش با سرطان چیه؟ میگه که در واقع در طولانی مدت اگر این ماده با غلظت بالا استفاده بشه ابتلا به سرطان رحم، سینه و تخمدان رو افزایش میده در زنان. حالا علائمی که در واقع اگر علائم فوری نداشته باشه مثل سوزش چشم، این در بلند مدت چیکار میکنه؟ سرطانزا نیستش و به این یعنی به این معنا در خطر سرطانزایی ممکنه که شما مثلا بگین که من چون علائمی ندارم پس سرطانزا نیست، آسیبی هم نمیبینیم. خب حالا چه کسایی بیشتر در معرض سرطان هستن در اثر استنشاق و یا استفاده از این موادی که حاوی فرمالدهید هستن؟ آرایشگرا و کراتینکاران بیشتر، چون هر روز این ماده را استنشاق میکنن و مدام این گاز رو چیکار میکنن؟ باهاش مراوده دارن، جذب از طریق بینی و یا پوست اونها ایجاد میشه و در خطرن و آسیب پذیریشون تو این افراد آرایشگر زیاده. مشتریان سالن‌های آرایشگری حتی اگر که خودتونم این کارو نکنین، کراتینه نکنین، ولی همینقدر که میرین اونجا و این گاز در هوا منتشر هستش، در واقع به خصوص سالن‌های آرایشگری که تهویه مناسبی ندارن و کراتینه رو انجام میدن، این گاز از خطر دود سیگار هم بیشتر هستش. حالا ممکنه که صراحتاً شما این فرمالدهید رو تو بسته های در واقع آرایشگری برای در واقع صاف کردن مو، کراتینین کردن مو مستقیما نبینین که این یعنی فرمالدهید داره، ولی میتونین از طریق کلماتی که روی جعبه این مواد هستش، مواد صاف کننده یا کراتینه، متوجه بشین که این ماده در این مواد وجود داره. مثلا می نویسن که
فرمالین، متیل گلیکولن، متیل آلدهید، متانول، اینا همه مواد خطرناکی هستن که ممکنه که توی این مواد آرایشی مثل کراتینه کردن وجود داشته باشه و خطرناک هستش. چیزی که من اینجا گفتم فرمالین هستش. فرمالین علاوه بر مواد آرایشگری میتونه در مراکز بهداشتی هم استفاده بشه، به خصوص که وقتی که داخل پرانتز بگم که نمونه از بافت در واقع مشکوک بیماران گرفته میشه، داخل فرمالین میریزن و میفرستن پاتولوژی و بوی خیلی بدی داره. این افراد هم در معرض خطر هستن. حالا چه آسیبی به خود مو میرسونه؟ میگه که در واقع وقتی که این کراتینه رو میزنن به ساقه مو و اتو میکنن، حرارت علاوه بر این که اون خود کراتینه که حاوی فرمالین هست آسیب میرسه، اون حرارت بالای اتوی مو هم که در فرایند آسیب رسانی به ساقه مو مؤثره و خطر رو افزایش میده. مورد دوم که آسیب میزنه به خود مو، میگه در واقع کراتینه در واقع پیوندهای دیسولفیدی مو رو میشکنه، چون خود مو حاوی دیسولفید هستش، میشکنه تا شکل جدید یعنی همون صاف شدن مو رو میگیره. پس در واقع اون بافت مو هم شکسته میشه و آسیب بیشتر میشه. حالا توصیه هایی که میتونیم داشته باشیم تا از این خطر ما بدور باشیم این هستش که ترجیحاً این کار رو انجام نشه، چون آسیب زیادی داره و یا اگر که میخوان چیزی بیشتر از 1 یا 2 بار در سال نباشه. پیشنهاد من اینه که اصلا نباشه یا حداقل 1 بار در سال باشه اگه خیلی واقعاً مصر هستین. و حتما در سالن‌های آرایشی که تهویه مناسب داره حتما برین، و چون که همونطور که گفتم آرایشگاه هایی هستن که تهویه مناسب ندارن. حتی اگر که خودتون هم کراتینه نکنین و فرد دیگه داره کراتینه میکنه، اون گازی که در واقع شما به استشمام میرسه برای شما به استشمام میرسه، اون هم برای شما خطرناک هستش. و اینه که فریب در واقع تبلیغات رو نخورین که اصلا فرمالدهید نداره، این سالم، ارگانیک، طبیعی، همچین چیزی وجود نداره و فریب در واقع این تبلیغات رو نخورین. امیدوارم که این مطلب براتون خوب باشه. در صورتی که براتون مفید بوده حتما پیام برای من بذارید و سابسکرایب و لایک یادتون نره. ضمن اینکه برای آخرین توصیه‌ام این هستش که موی طبیعی خود ما در واقع در خلقت ما برای خودمون ساخته شده. سعی نکنیم این سیستم رو به هم بزنیم و اینکه خطرساز برامون باشه. یه مورد دیگه به غیر از کراتینه که الان من یادم افتاد، قدیما فر مو میکردن با مواد گوگردی، الان هم هستش. اگر که فر مو کرده باشین یه بوی نامناسبی شما متوجه میشین که این هم به بافت موتون مثل کراتینه ضرر میرسونه، همین که اون بویی که ساطع میشه دو مجددا همون بو مضر هستش و حیاتتون رو به خطر میرسه. ممنونم از لطفتون که شنونده بودین و بیننده این ویدیو بودین. سلامت باشین.